چه قرصی میریختی؟ میگی نمیدونم. منو نگاه کن، قرص چی میریختی؟ قرص خواب آور. اسمش چی بود؟ اسمشو نمیدونی؟ داروخونه میرفتی چی میگفتی؟ دیازپام. دیازپام. ترامادول خورد میکردی تو آب میدادی به بچه مردم؟ بچه 4 ساله اگه هر قرصی بهش بدی ممکنه دیگه بیدار نشه. خب یکیشون رفت تو کما دیگه. یکی از بچه‌ها رفت تو کما دقیقاً. ببین قرصو داشتی لای کیک درست شد. اینا رو این نفر بچه‌ها رو بیهوش می‌کردی 2 روز تا 3 روز. حتی قرص به بعضیشون 2 تا 3 تا هم میدادی. به گفته خودت که روز اول به من گفت که مطمئن شه که بیهوش میشن. وقتی که کاملا بیهوش میشد کاملا بهشون تجاوز می‌کردی. این تا اینجا درست شد. بعد از 3 روز که اینا سرپا شدن یه سریاشون میگفتی راه برو. بعد که می‌دیدی حالش خوب نیست نگهش می‌داشتی تا حالش خوب میشد. بعد برش می‌داشتی می‌بردی می‌ذاشتی سر جاش یا یه جایی گلش می‌کردی. هیچ کدوم از ماها، من و شماها، همچین آدمی رو توی خیابون ببینیم نمیتونیم بفهمیم که چقدر این آدم خطرناکه. یه آدم کاملا نرمال، یه ظاهر نرمال. ولی همین آدم‌ها که تعدادشون هم اصلا کم نیست، همه جای شهر و جامعه وجود دارن. پس خودمون بهتره که محافظت کنیم از بچه‌هامون دیگه. وقتی میریم بازار، محو خرید و وسیله و اینا نشیم از بچه‌هامون غافل بشیم. بچه‌هامون خیلی راحت نذاریم تو کوچه بازی کنه. بگیم تو کوچه بازی می‌کنه دیگه، میاد دیگه. اگه بیاد بچه رو برداره ببره از کجا میخوای متوجه بشی؟ کی میخواد جلوشو بگیره؟ بچه رو راحت میفرستین سوپرمارکت خرید، تو فروشگاه‌های بزرگ غافل میشید از بچه‌ها. 2 دقیقه میذارید اینجا مثلا بریم فلان کارو انجام بدیم بیایم. همین غافل شدن‌های خیلی لحظه‌ای و با تایمای کم میتونه یه عمر پشیمانی به وجود بیاره.